عابدی نزد فقیهی رفت و از وی چاره خواست. ای نشان الله، محزونم، نشان ده راه راست. بر سر سجاده در مسجد نشستم صبح زود، رکعت اول برای سجده هنگام فرود، از میان پای خود دیدم که دزدی نابکار کفشهایم را درون کیسه کرد و قل و فرا. در همان حالت نمازم را شکستم، تند و تیز می دویدم در پی دزد تعقیب و گریز. لطف حق شامل شد و او را به چنگ انداختم، با همان کفشم برایش صورتی نو ساختم. حال میخواهم بدانم بر نمازم حکم چیست؟ در تمام عمر من یک وعده ناخوانده نیست. تلخندی بر لب شیخ آمد و گفت عابدا، کفشایت چند میارزید ای مرد خدا؟ گفت عابد 5 درهم از سر بازار چین، چرم مرغوب خراسان و نخ ابریشم. شیخ گفتا خوب کردی، کفشایت حیف بود. آن نمازی را که خواندی نیم درهم هم نبود. در عبادت دزد را دیدی خدا از یاد رفت؟ که همیشه این چنین بودی که عمرت باد رفت. من به در گفتم ولیکن بشنود دیوارها، چشمهایت را بشوی و مغفرت کن بارها. عابدان دینی که می لرزد به موی دختری، بدتر از کفر است. پیدا کن دلیل بهتر.